پدر اون بزرگوار یا قبل از ولادتش بنابر روایتی یا چند ماه بعد از ولادتش بنابر روایت دیگری از دنیا می رود. پدر را نمی بیند. به رسم خاندانهای شریف اون روز عربستان، خانواده‌های اصیل که فرزندان خودشون را به زنان پاکدامن و دارای اصالت و نجابت میسپردند تا در صحرا در میان قبایل عربی آنها را پرورش بدهند، این کودک عزیز چراغ خانواده را سپردند به یک زن اصیل نجیبی به نام حلیمه سعدیه که از قبیله بنی سعد است. برد در صحرا در میان قبیله خود، در حدود 6 سال این کودک عزیز، این در گرانبها را نگه داشت و او را تربیت کرد، به او شیر داد، در صحرا پرورش پیدا کرد. می آورد گاهی مادرش جناب آمنه ایشون رو میدید و باز برمیگردوند. بعد از 6 سال که از لحاظ جسمی و روحی این کودک یک پرورش بسیار ممتازی پیدا کرده بود، برگردونده شد به مادر، به خانواده. مادر این کودک را برداشت برای اینکه قبر جناب عبدالله را بروند زیارت کنند. این بچه رو با خود برد به یثرب. در برگشتن میان راه در محلی به نام ابوا مادر هم از دنیا رفت. این کودک از پدر و مادر هر دو یتیم شد. ام ایمن او را آورد به مدینه، داد دست عبدالمطلب. عبدالمطلب مثل جان شیرین از این کودک پذیرایی و پرستاری میکرد. در یک شعری عبدالمطلب دارد که میگه من برای او مثل مادرم. این پیرمرد حدود 100 ساله که رئیس قریش و بسیار شریف و عزیز بود، اون چنان این کودک را مورد مهر و محبت قرار داد که عقده کم محبتی در این کودک مطلقاً به وجود نیاد و نیامد. شگفت‌آور این است که این نوجوان، این کودک سختی‌های دوری از پدر و مادر را تحمل می‌کند برای اینکه ظرفیت او و آمادگی او افزایش پیدا کنه. اما یک سر سوزن، احساس حقارتی که احتمالاً بعضی از کودکان اینجوری ممکنه براشون پیش بیاد، برای او به وجود نمیاد. عبدالمطلب اونچنان او رو عزیز و گرامی می داشت که مایه تعجب همه می شد. در کنار کعبه در کتاب‌های تاریخ و حدیث آمده است، در کنار کعبه فرشی مسندی پهن می‌کردند برای عبدالمطلب. اونجا می‌نشست، پسرهای او و جوانهای بنی هاشم دور او جمع می‌شدند با عزت و احترام. بعد این کودک وارد می‌شد. وقتی که عبدالمطلب مثلا نبود یا در داخل کعبه بود، میرفت روی این مسند مینشست. عبدالمطلب که میآمد، جوانهای بنی هاشم به او میگفتن بلند شو، جای پدر است. عبدالمطلب میگفت نه، جای او همونجاست، باید اونجا بنشینه.
خودش کنار می نشست، پیغمبر را، این کودک عزیز و شریف و گرامی را در اون محل نشسته نگاه می داشت. 8 ساله بود که عبدالمطلب هم از دنیا رفت. دم مرگ عبدالمطلب از ابی طالب پسر بسیار شریف و بزرگوار خودش پیمان گرفت. در روایت داره که بیعت گرفت که این کودک رو به تو میسپارم، باید مثل من از او حمایت کنی، و ابو طالب قبول کرد. او رو به خانه خودش برد، مثل جان گرامی او را مورد پذیرایی قرار داد. خودش و شیرزن عرب یعنی فاطمه بنت اسد مادر امیرالمؤمنین مثل پدر و مادر 40 سال، تقریبا حدود 40 سال این انسان والا را مورد حمایت خود، مورد کمک خود قرار دادند. خصال اخلاقی والا، شخصیت انسانی عزیز، صبر و تحمل فراوان، آشنا با دردها و رنجهایی که برای یک انسان ممکنه در کودکی پیش بیاد، یک شخصیت در هم تنیده عظیم و عمیقی را زمینه سازی می کرد در این کودک. به انتخاب خود او در همان دوران کودکی با جناب ابی طالب به سفر تجارت رفت. به تدریج این سفرهای تجارت تکرار شد تا به دوره جوانی و دوره ازدواج با جناب خدیجه رسید و تا رسید به دوران 40 سالگی که دوران پیامبری است.